سلام و درود و خسته نباشید به تک تک شما عزیزان و خوبان. خوش آمدید به جلسه 4 کوارتر در چارت، پارت دوم که قرار بود در لندن تست کنیم که چی رقم در چارت استفاده میشه و چی رقم عمل کردی داره در لندن. کلا در همه تون ها، در همه سشن ها فرق نمیکنه، چه لندن، چه آسیا، چه نیویورک، در همه یک دیدگاه می داشته باشیم و دیدگاه ما مختلف نمی باشه. خب در درس قبلی جزئیات در پشت چارت پرداختیم. در این درس هم شفافتر در تایم فریم 1 دقیقه‌ای می پردازیم که چی رقم عمل شده و چی رقم حرکت کرده، سایکل 90 دقیقه‌ای. خب در قدم اول گفتیم مارکت چیکار میکنه؟ اکیومولیشن یا کنسولیدیشن، که شما کوارتر اول میبینین در چه تایم؟ از ساعت 0 تا ساعت 1:30. گفتیم هر فاصله سایکل 90 دقیقه یا 1.5 ساعت، هر فاصله هر کوارتر از این قسمت تا این قسمت. در قدم اول هم کنسولیدیشن و هم اکیومولیشن گفتیم قیمت میده به مارکتی که جهت رو تعیین کنه، با اسم اکیومولیشن تعریف میشه. و کوارتر دوم معمولا گفته بودیم مانیپولیشن انجام میده. مانیپولیشن معمولا دیدگاه فیک یا بی احترامی به ریفرنس ها، که در این قسمت از شما اگر هر چقدر هم دنبال ریفرنس می بودین، حتی اگه این قسمت ها رو در بلاک ساخته و رفته دوباره شکستانده و با این حرکتی که این قسمت کرده، این قسمت باز مجددا انگار در بلاک ساخته و این قسمت حتی رسپکت هم کرده، آماده و باز چیکار کرده؟ آخر تایم این هم شکستانده. تا کجا؟ تا قسمت ساعت 3. ساعت 3 ساعت دیستریبیوشن مارکته که کوارتر سوم لندنه و دیدگاهی که معمولا از کوارترهای سوم داشتیم چی بود؟ حرکت اصلی مارکت. دیگه و خود شما بستگی داره که معمولا انتری و یا ورود در تایم به چه بهانه یا به چه ریفرنسی انتری بگیرین. این که معمولا دنبال ریفرنس ها می باشیم، مثل زونایی که در آینده انشالله که می پردازیم، یا هم در درسای فیریک که خوانده بودیم، ریفرنس هایی که مثل آردر براد، بریکر، فیبوناچی، گپ یا موضوعاتی که بیشتر آشنا میشیم. خلاصه که تا اتمام دوره انشالله رقم میشه که هر ترید خود بالاتر از 7 یا 8 ریفرنس داشته باشین که هر تریدی میگیرین. مهمترین موضوع و مهمترین دلیل شما همی تایمه که در اسکلپ یا تایم فریم پایین می داشته باشیم. خب ساعت 3 میبینین که مارکت چیکار کرده؟ تا ساعت 4:30 این رقم حرکت کرده و این رقم دیستریبیوشن انجام داده. ببینین شفافیت تایمر، ببینین که از چه تایم تا چه تایم چی رقم شفاف حرکت کرده. ساعت 3 به محض اوپن شدن مارکت این رقم به سمت کجا رفته؟ به سمت بالش. مقبول، نه هیچ ریورسالی و نه هیچ پول بکی، یا فقط به سمت بالش حرکت کرده. به محض باز شدن ساعت 4:30 دیدگاهی که از کوارتر چهارم داشتیم که گفته بودیم ریورسال یا کانتینیوشن یا کنسولیدیشن، ببینین به محض باز شدن ساعت 4:30 فقط دیگه 4:30 باز میشه، مارکت این قسمت ها رو در بلاک میسازه و این رقم یک پول بک یا ریورسال میداشته باشه به سمت پایین. پس تایم خیلی یک موضوع مهمیه در مارکت. تایم به نظر من بیشتر از ریفرنس ها تایم مارکت کنترل میکنه. همین رقم که شفافیت تایمار میبینین که از چه تایم تا چه تایم چه حرکت میکنه، به محض اوپن شدن چه رقم حرکت میکنه و به محض اوپن شدن چه کارهایی انجام میده. خب بازم یک دفعه دیگه میگم، در قدم اولی قسمت یک اکیومولیشن، در قدم دوم مانیپولیشن انجام داده، در قدم سوم کوارتر سوم دیستریبیوشن حرکت اصلی و در قدم چهارم کنسولیدیشن. خب این بود از سایکل 90 دقیقه‌ای، یکی از ستاپ‌های مهم ما در استراتژی و اولین موضوع و اولین ستاپی که در دوره آموختن. خب تا ستاپ بعدی و موضوعات بعدی شما رو به خدا میسپارم. امیدوارم که از سایکل 90 دقیقه‌ای برداشت کامل کرده باشین و موضوعی باشه که در استراتژی و در سبک شما مفید باشه. قبلا هم گفتم و باز هم یادآوری میکنم، تمام موضوعاتی که در هر جا خوانده بودید کوشش کنین که ربط ندین. استراتژی کامله، استراتژی که خودم از استفاده و امرار حیات دارم و برآیند مثبتی داره. پس وقتی که به این بسته پول دادین کوشش کنین که از خود همین استراتژی استفاده کنین و تمام موضوعاتی که گفته میشه عملی کنین و یک نظم منظم
بخشید یک نظم منظم، یک نظم عالی به سبک خود داشته باشین. خب خداحافظ شما، بیشتر از این موضوع طولانی نمیکنم.